اینجا در مورد مقدار معرفی رو استر خطاها توی HTTP سمت سرور که اتفاق میفته رو باش آشنا بشیم. خب این خیلی اومده خوب، در واقع من نگاه کردم چند تا رو دیدم این خوب و در واقع جزئی اومده و چیزایی که در واقع توی پروژه واقعا استفاده میشه اومده قشنگ توضیح داده. اینجا هم داره در واقع میگه از خطای سمت در واقع سرور رو بیام آشنا بشیم. یادتونه در واقع اگر اینجا نگاه کنید، اگر کجا بود؟ آها اینجا استاتوس 200 داره، در واقع وضعیت 200 میاد رخ میده. حالا من خودم میام اینا رو تعیین میکنم، اینجوری هم نیست فکر کنید همش 200 میده. الان میام تعیینش میکنم. وقتی در واقع مقدار 200 رخ میده یعنی که کارتون درست انجام شده. 201 باشه برای در واقع موقعی هستش که میتونه کرییتد بکنه، در واقع بگید به وجود اومده، اکسپتد در واقع اتفاق میفته، یعنی در واقع قبول کردید، میتونه حالت آپدیت باشه. 201 202 ما معمولا اون 200 رو میذاریم برای اینکه کارمون رو درست انجام شه. 300 در واقع واسه ریدایرکت هستش و حالا تو فکر میکنم لاراول اومدن فیلماش گفتم دیدی برید فیلم ها رو ببینید تو قسمت رود 300 رو گذاشتم برای حالت ریدایرکت، 301 رو گذاشتم برای حالت ریدایرکت. ببین اتفاقای خودش، حالا بیایم اینجا اومده گفته حالا ما موفقیت ها رو میخوایم که رو کد 200 هستش، ارجاع رو 300 ریدایرکت، 400 در واقع مقدار خطای سمت کاربره، 500 خطای سمت سرور. حالا هر چی شما ببینید مقدار هستش سمت 500 هستش، خطای سمت سرور یه دفعه سمت سرور داره اتفاق میفته. سمت 400 در واقع بحث سمت خطای سمت کاربر، یا میتونه در واقع دسترسی بهش نشده باشه، میتونه در واقع اتورایز نشده باشه، در واقع احراز هویت نشده باشه. سمت کاربر دیگه، حالا شما در واقع بحث کاربر رو خواستید این خطا رو ببینید، یعنی آقا شما دسترسی نداری یا لاگین نکردی یا حالا اطلاعات جایی داری وارد میشی که اصلا به تو هیچ ربطی نداره، این صفحات داره میری. خطای سمت سرور هم که آقا دیگه سمت سروره دیگه، یعنی سمت در واقع دیتابیس داره اتفاق، سمت سرور داره اتفاق. خب خطای سمت کاربر که میگه 400 تا 499 ازش نتایج درخواست HTTP هستن که در واقع به سمت کاربر ارسال میشن توسط HTTP هستن به سمت کاربر، میگه این دست خطاها به طور معمول به طرف کاربر برای آگاهی از اینکه کاربر چه کد خطای مواجه شده بسیار کمک کننده است. خب سمت 500 هم که سمت سروره، در واقع وقتی هستش که تنظیمات سرور وجود داشته باشه و وب سرور توانه انجام درخواست رو نشده باشه، مثلا شما میخواهی مثلا برید توی سرور دان شده یا سرور در واقع بد ریکوست داره، این اتفاق هست در واقع بد داره اتفاق بعدی براش میتونه افتاده باشه. حتی این رایج بد ریکوست یعنی درخواست بد دادی، درخواست اوکی نبوده، 400 اتورایز آن اتورایز، در واقع شما اتنتیکیشن نشدی یا در واقع چی میگن آن اتورایز، منیال فارسیشو گیر میاریم، شما دسترسی نداری، سطح دسترسی نداری، مثلا خب لاگین نکردی اصطلاحا آن اتورایز هست فوربیدن، اصلا شما اینجا دسترسی برای تعیین نشد، تشریف نداری اینجا، نات وان پیدا نکردی این صفحه. خب مثلا کجا ورس کنید، من بیام بگم الکود، خب این الکود سایت میره بالا دیگه، من میرم اینجا یه صفحه میذارم بنام تست، خب نات فان اون نیست دیگه، همچه صفحه نداری نمیتون در واقع واردش بشه. خب حالا این در واقع یه نمونه شد 404 نات فان به فور بیدنه، مثلا در واقع حالا مثلا من دیگه هم نمیتون مثلا بقیه شون گوید سایت بگم، مثلا این صفحه هایی میخواه شما بری اصلا دسترسی بدن عمرن نمیذاره بری توش، فور بیدنه آناتورایزی لاگین نکردی که استفاده بده بره داخلش، بعد ریکوست در واقع مقدار زدی که ریکوستش درخواست اوکی نبود. سمت 500 اینترنال در واقع اینترنال سرور ارو، سمت سرور داره اتفاق میفته، حالا بد گیت وی بوده، سرویس موجود نبوده، تایم اوت داده، این اتفاقات در واقع میتونه بیفته که اینجا اومده گفته خطای 400 بد ریکوست، این خطا نشون داده این هستش که به یه مقدار در واقع دارید که برای خود در واقع سرور چیه سینتکس صحیح نیست، درست نیست. خب حالا تو رایز اومده اینجا گفته زمانی در واقع لاگین نکرده، خطای در واقع 403 فوربی داره، اجازه نمیده شما در واقع دسترسی بکن، 404 پیدا نکرده این صفحه رو در واقع مقابل کس، 500 سرور نمیتونه انجامش بده، درخواستی که دارید میدید سرور نمیتونه، حتی 502 مثلا به این صورت در واقع گیتوی یا در مقداری که میزنین بعد گیتوی هستش، در واقع بهتون اجازه نمیده که شما بیای از اون طریق مقادیری که برای ست شده بیا دسترسی پیدا کنید.
سرویس در دسترس نیست، موجود نیستش، اویلیبل نیستش. خب 504 هم که در واقع حالتی هستش که آقا شما مثلا میخواید توی سایتی وارد بشی، کلی زحمت میکشید و آخرش میگه آقا نتونستم وارد بشم. این احتمال واقعاتی که در واقع سرورتون یا ضعیف باشه یا کند باشه یا خیلی شلوغ باشه، همین میتونه در واقع اتفاق بیفته. خوبه که بدونید در واقع اینا چی هستن. 200 یعنی اوکی، 300 بحث از ریدایرکت، 400 بحث در واقع میتونه دسترسی ها رو ببنده، آترایز و فورویدن و پیدا نکردن، 500 در واقع برای کدوم قسمت برای سرور. میخوام الان اینجا کارامو درست انجام بدم و بیام براش مشخص بکنم آقا این اگه اومد و اینجا پارامتر رو به عمل فرستاد، یا براش استاتوس تعریف بکنم، پارامتر رو فرستاد آقا این اوکی بعد بده، اگه نفرستاده چی؟ حالا بیدی اتفاق دیگه ای براش بیدیم، بریم تو فیلم های بعدی کاملش بکنیم.